سلام دوستان. خوراک خوردن یکی از قسمت‌های بهترین زندگی ماست و ما نیز کوشش می‌کنیم خوراک‌های خوریم که از آن لذت بریم. اما هستن آدمانی که از خوراکی ضررآور برای بدن لذت می‌برند. به کانال ما خوش آمدید. امروز سراغ خوراک‌های خطرناک و ضررآوری می‌رویم که آدمان آنها را می‌خورند. لایک موندن و زنگولچه را پخش کردن را فراموش نکنید. дар вақти коронавирус бояд чикор кунем? Дар хона нишинем ва ба гигиенаи шахсӣ риоя кунем ва инчунин ҳамроҳ бо 1x ғолиб шавем. Футболҳо бар вақти дигар гузаронида шуданд, аммо киберспорт идома дорад ва барои дар он ғолиб шуданатон бо промокоди Nekatop дар аввалин пардохтатон шумо метавонед то $100 тӯҳфа гиред ва дар силкаи дар зери комментария буда даромада ҳамроҳ бо бозии виртуалӣ ғолиб гардед. مورد یکم، ماهی فوگا. در ژاپن خوراک‌های تیار شده از ماهی زیاد است و این ماهی که فوگا نام دارد اگر توسط یگان آشپز به مهارت پخته شود در یک میژه زدن آدم را به آن دنیا میفرستد. این ماهی در ترکیبش غدودهای زهردار دارد که اگر این غده‌ها بترکند در تمام بدنشان پهن میشوند و از سبب بیرنگ بودن زهرش کسی آن را پیخست نمیکند. هر آشپز اجازه پختن این ماهی را ندارد و برای این کار باید کمش 1 سال آموزش بیند. زهر داخل بدن این ماهی تتراداکسین نام دارد که از سیانید کالی چند برابر کشنده تر است. با این حال این ماهی در بیشتر رستوران ها استعمال می شود و نرخ آن به $1000 می رسد. پنیر کاسامارزا. پنیر خوراکی خوشمزه است که هر کس خوردنش را دوست می‌دارد، اما برای خوردن پنیر کاسامارزا همه جرأت نمی‌کنند. این پنیر در ایتالیا تیار می‌شود و از شیر گوسفند تهیه شده است. فرق آن از دیگر پنیرها این است که در درونش پر از کرم‌های خرد است. بله، درست شنیدید، کرم دارد. آنها خود به درون این پنیر کرم می‌گذارند تا هم مزه ترشی گیرد و هم نرم‌تر شود. کسانی که این پنیر را می‌خورند کرم‌هایش را جدا می‌کنند یا به چشمانشان عینک می‌زنند چون که این کرم‌ها میپرند. اما قسمت بد این ماجرا این است که هر کس این پنیر را با کرم‌هایش هضم کردن نمیتواند و ممکن است که آن کرم‌ها در درون معده جا گرفته بیماری‌های زیاد را به وجود بیارند. به همین خاطر فروختن این پنیر منع شده است. هرچند فروشنده‌ها خواستند برای فروختن آن اجازه نامه گیرند، اما از طرف دولت اجازه داده نشد. اما هنوز هم این پنیر به طور پنهانی خرید و فروش می‌شود. اکتاپوس. خوردن اکتاپوس در تمام کشورها معروف شده است و اگر شما تا به حال نخورده باشید پس بدانید که گوشت سخت و لغزانک دارد، ولی اگر پخته شود خیلی نرم می شود. خوردن این به طور پخته شده ضرر ندارد، اما اگر به صورت خام خورده شود خطرناک می شود. با این حال در طرف کره جنوبی اکتاپوس را خام می خورند. این جانور حرکت می کند و برای آن کپچود ریخته آن را می خورند که می تواند به جانشان خطر بیارد. خوردن اکتاپوس جان چند نفر را گرفته است، چون که بعضی آدمان آن را خوب نمی جوند و به همین خاطر یک قسم آن زنده و سر حرکت مانده راه نفس آنها را محکم می کند و در نتیجه آدم نفسگیر شده می میرد. اگر مثل این دختر کسی کوشش کند که آن را زنده به دهانش گذارد، به چنین روز گرفتار می شود. ماهی فوسیک. هر سال وزیر بهداشت مصر تاکید میکند که ماهی فوسیک نخورید، چون که این ماهی برای اینکه خوش‌طعم و خوردن باب شود باید تا قریب ویران شدنش ترش شود و به همین سبب کوچکترین اشتباه در پختن آن سبب زهرآلود شدن بدن آدم و مرگ آن آورده میرساند. اول این ماهی را شسته نمک میکنند، سپس در یک ظرف دهان بسته در نمک‌آب مدت 45 روز نگاه داشته می شود. سپس به یک ماهی بویداری ترش مزه تبدیل می شود که طلبکاران زیادی دارد. با وجود هشدارهای وزیر تندرستی هر ساله آن زیاد خریداری می شود و زهرآلودشوی از این ماهی هم زیاد به قید گرفته می شود. صدف خونین. چین مرکز خوراک‌های عجیب است و هر سال درباره خوراک‌های عجیب و غریبی آنجا خبر زیاد می‌رسد. یکی دیگر از خوراک‌های آنجا صدف خونین است که در دریای قسمت شرقی چین زیاد موجود است. این صدف‌ها از سبب آنکه در ترکیبشان گماگلوبین زیاد دارند، به رنگ خون دیده می‌شوند. آن را در قسمت‌های مختلف چین به صورت‌های گوناگون می‌خورند. اما بدی این خوراک آن است که خوردن این صدف در آدم هپاتیت A را به وجود می‌آورد. سال 1988 در شانگهای 47 آدم به خاطر خوردن صدف نیمخام به هپاتیت A گرفتار شده جان خود را از دست دادند و 300,000 نفر دیگر به بیماری‌های دیگر مبتلا شدند. از آن پس خوردن و فروختن آن در شانگهای منع شد، اما شهرهای دیگرش تا حال این صدف را استعمال می‌کنند.
موش‌های پروازی. این موش‌ها موجودات خوب برای اکوسیستم هستند، اما برای خوردن مناسب نیستند. در قسمت‌های اندونزیا و چین مردم آن را با طرزهای گوناگون مخصوصاً سوپ پخته می‌خورند. اما این موش‌ها بیماری‌های زیادی را از جمله ایبولا را در خود حمل می‌کنند. با گفته سازمان حفظ تندرستی جهانی، سال 2003 خوردن این موش‌ها با بیماری سارس یا اینکه پتیچ گریپ که یک نماد ویروس از گروه کرونا ویروس‌ها بود آورده رساند. و سال 2020 هم این وبای عالمگیر یعنی گرفتاری بیماری کووید 19 یا یک نماد کرونا ویروس دیگر هم با سبب خوردن این موش‌ها بین مردم به وجود آمده است. به همین خاطر خوردن جانوران وحشی که عریضه خوردن آن نامعلوم است باید پیشگیری کرده شود. نظر شما در این باره چیست و فکر شما کدام این خوراک‌ها بدتر و خطرناکتر است؟